درخت و این کجای کمر رشد کرده. این ثمرش خب این بزرگ بشه میوهش مشکی میشه. بعد واسه سرماخوردگی چی میکنن؟ میریزن داخل چای با عسل مخلوط میکنن و استفاده میکنن. آره واسه خیلی خوب واسه سرماخوردگی چیز دیگه بهتون بگم که اینجا هم هست. مشکل داری؟ لزوم هم ندارم، نمیدونم امروز برم فردا برم، حالی هم ندارم. Verdachtimش. Das ist immer so alt. داری چی که نختا خاطری باید خاطری از تعریفی دی؟ İyi sene. Ya sen alayım ne? Otur al şeysi zor. Şileceğini rast kıram. Şilegendi. Ay dur fena gayet alayım bura beşkene. Şilegendi. Tabii edelim şunu bir ara. Güçlüm ihtisasiyom şov şilegendi. Hay hay hay. Moy میرم سی şilegendi. قرش بده Duero. میام دست با برو پس. ها برو. همون من مکو دورو مردش مکو. ماستیه دست ای دوره برو. دای اودو راست کسیمو تا منهر خدا چی خب ای خدا و دوه میکار کسایی دوکار پیرن هست پیرن کارت نبود چشمت چطور تا بین دور مشکل بی پیره نه کمونه تا من دیدای چهار تا مون باف همون گنده
Tapien que não me ouça, du verão. Isso aí, bucha قشنگه. Ich will bu. Du kan pårisk. Kom här henne. خیلی من Men سرت ett tjuri kan ha. Här står Dasha خوش می. برو نه تو چشم بر، نه تو چشم برش. نه تو صفحه بالت پنکو. کوئرش کنار، کردین و ترها. بیو هستش رنگو مردم ما دیگه هویته. قضا مدیران بخیر. بابا شبیه منازنی تامزش هست کنه. قشقی بهم چی؟ این دیگه نشی برای جمله. دیگه. الان زورتی کنم تنازنی قضا بخیر. Renove. بشيرو نوني عم بشيني بشير أقزم أطير ده نازنين يا صغار دایی هستینه بگه خب تینه فقط داغ که برم خزيت رنگ و بی نه بیا التاشي من وقع هاشي المصري کبریتت کنه اما الان سیدی دقنا بودم باب دوبا کاش یکی درشی تو بنایید وين ايش يا لمس ايش يا لمس سالي شو نمزري خودته دستم بنده بیا بگه نیترو بار بالا خب اینه نمس کشیرم ای بودی تمیزن یا اول نمیسیو نمس میو این سشه گاش ویل نرو خب ببرده شیطنو خب خب یا اون ره باید ناره خب یه نیتنه یه باتی چی نه ایتنی چیه بگو خب ادون با خواهن تویشی بخوام نام من دابیاره استعمال نبی کارم کوچش کن حالا ما یاد پس مسخره شه خالی بیا بلش تا اینم شو انا دقیقه صبرم کن چیزی صبرش کن یه ایرو بگه خواه کن نه
دیو بیارش بیا زیاد داغ نبود بیا برو. قرآن مدید یک طوری بفتیمش بگه خب بیا سردی بود تا بخینش کی بیا برو جا کنم. سردگو هم بهتره بیا نام توشی. نوازه چه خورشی بریسی شدم بدن حالا. زیر سر روشی لبشون تا اوهست بیا ساکت برم تامین قشنگ بچسبونم خدا بعضا مثل قیشی رو داری تامین لبشون از امای هم بیارش بیا پس دست کنم بیارش دای چی بیا مانه بیارش پنیارش بیا اینو بیارم خدا نشد دیستین اونوان کرده چیزی ویدیو چنین با و بالتر اینه بیاری بگیر. پرنیس ای پومیس اول سپون آقای نمید خیلی داغه اهلا یه تن داغ شرده انداری ایرخا استاد محمد علی خیلی استاد که وقتی اینش که این دست به جوه ایریش خب بعد ایتنهاش بکن بعد ایتنه من نما بشینیم پسش سنیم خیلی اشتباه یو خوش یا مومش لیشی نه مجری یا چوش لیشی یا درست بگی دور سخنه تر دارو نه دی مجری خدا تموم بافیم دیرم یه جای اشتباهی چردم بگی خب اشتباه یه جای چردم نه خب درست از همه اوی یه جاش اشتباه چردم بگی خب یا مشکل به این سیمه بگی خب بدی مشکل از طرف من نیست با قرآن یو این سیم مشکل این سیم بالام بخوصی سنو اون سنی خوصی این دور تفیش تاسی بگو خیلی جوره بدم تمام مشکلت خلافش چیدی یو بگی خب این سیم سیز بالایی من که اندازه ای تو کنش ایتونو اندازه قالب ای تو بشو دیسک کنش ورده این تخته باید چیز باشه اندازه ای بود خدا راست ما تخته بی مشکل خودتی سرد آدم قرآن مدید من همین کار کوزه جریش همینش تنایم بود من همیتون این نامش بی سرش خدا و من نخوا خدا پیرون کن خبره کن خب ما بازت دونم معلوم چی برای چی بیم خب سیکن تو درجه خوبی میاد که میتوننش ما باید خواه اینو دانسترش هرچی فکرشه کنم مکو تشکه دیوران دادشتی بامو خوبه دویدش کویتش کنی قالب کارم نه یوم بوداره که دیگه خاموش تا بروش چون چه بال اولو بگه خو سهله میره باید اینو دانسش رو که موچه ما بود لبینه من داره یه سیو بیارش همون اینه رایت بیا نی خارش تنش خلاص اینو نی خود بزنش شو خب ما استادم ازم با قرآن خرابی بود سیده تی دقیقه بیارش استاد هستی میگم سی خود اقل تایی بجید مردم کنه همین نازی خرش مکو بچه جود استاد خیلی خراب شد چیه؟ جوش استاد نیه
آقای معلوم که ما رو ترکیزم نبیجی؟ ایکان آستان مسیق آستان مسیق یعنی یک طوری بافتمش با خدا قسم از ما یه ورم پسرت ورم میشه سیکن نه هم بدش کن یک طوری بافتمشی نازی برن سراغ بعدیش البار تخته نبیا خوشی تو خان دو نپخت خیلی بگو دای نخردنی دو ارام لب چی؟ سعدی؟ دای سعدی تازه وارد من رمن نزاهمش بود دو ارام نه دیتی قرآن میچی سعی ممنون خیلی مون بخری کامون میدون تا بخری ببم ایچونه سیمینش که خوش خیلی پریه کیان مجیوه خدا هرچی که بود تحصیل نیست نه چه بیا ما کندو خیلی کندو بیا ایسی دی برام روزنج خوش سابی های سوی کنه چی کنه تو پا خوش تسنه همی بیشتر یه داشت ایره خراب چه نشدم ریدم توش نه درستوی سیکان کن همون خوش همیتن درست نیکن یعنی یه حاضرم یه با شرط بوندم اون بیابرده ایسی درزه ایده نیاست برمون یه باده چه می چنو گند هر دستش ببره دقیق خلام خم تو نه نخردنی دیورم هم چی دیشینه مدونه اصلی تا اصلی بوسو بخیر دیورم ولی عمومه دیلمه امام حسین های گل مگه درده بای مومه مانی مومه دادی خب از ما یه نمه الان بلنده کنم و بخواه خب یه دای نه بیا ایستی دوران کنه راست کن بخواه نه اول بار یه نبا این کنی به همون آهان تبه آهان ده آهان چینه تش برش خیلی داغی کنی خیلی داغشی کنی بسایشو بند بلنده او افا ایست افا افا بود خیلی داغ خیلی گوش مکو استادی 2 ساعت هم کار استاد دخالت نکنه الان باش رخصه ماشاءالله استاد ده خوبه مکن تنم هم مثلا تو استاد همون دت زونون بیا بجینه بجینه کاری استاد خفقید کاری حال خدامونه مخه هدی نه بیا من نخی بکو بکو سیدوه دینا تیک سادیار میجره دنی خاله نجی استاد نه استاده مثالی مامانمش ها گفت خود آقا استاده ما برا پامو گاز بشی چه به چی خیلی روش پدت نه آوردن سیتسی ما تنها نه در فرد بیده آورد من سیتسی یه اندنی ته بینیم این نه امر گاز سعی ناوی ناو تیدش درا خلاص زیر بیاد و واسکو دای نه خرده
دادنی دادم خراب میره ولی جویل بلا خدا و زیر همون اومه یا امام هشتم یه چه میباید بیا ایمال چه هم گنز یو باید توی طرف بچه هم گنز وی طرف یا باز بالا هم وی طرف یو مال استاد فقط مال خو دو چه با استاد کنی؟ حالا گاهی چی با استاد کنی؟ جویل کربلا و وده های گل دای امام رضا شیر طلا اومه و ماری های ادا همون پینست داغ نچیر نیاده؟ داغ کن نه من گوست نتدی برام بتا قصابم بیو من گوست نته داشتیر رو دیوران بخیره جویل کربلا اومده های گل دیورم نازلیه دید چش بشتری ها بدرش شد نه تا قصابم دیوران تلی شیری خواه چه جوری بس بتا قصابمت دیوران گوست نشو بی چه جوری بس خدا من این مومل خیلی سعدی به چی دش اخی من آشیر ملیل مخرم بیا بتا تکناسی بیا تکناسی دیوران بیا بیا بتری نبخه بیا هرچه بیاد تکناسی مانی بیا بس بیا بسی دیوران بس بیا جویل دیگه نیخرم هرچی بیا بینم خب زای مومدی نمخه دور سر مخش قضاش نیش بخوایی ساتاز من کاری نمشکه بیا هشی بابا قلب بچه اشایوم ایوم دیوار قشنجون بیو دیوار چه گوست نش بجری بس ها جویل کربلا دیوار خون بی چه خواست بخیرش بیا واسکو بیا نازنی دای امام رضا بتای قاشقی بیارم سی بیارم از اینو بتش در صف من قاشق اتو شی ناله دنیا ای خدا بیا یه دیوری داشتم که ویرش نگذاشتم و اومد بردش بیا سعی بخواه رشاد بالا یا ایگه فقط مصادی بنت شیلون باش داغ تاسته بود دمرت فقط یتیمو ایده یه نبینی یو اینو بابا نیم گاند بخ این نواخردنی این نخردنی نه ماما هم جمزه نه خوب سی تو تینا بیام تاش بیام نه غیر بالباغش نسوسه تا بیا بود دیوار مبلو بیا خدا به دیوار نخواه باش آرامش نداره بیا هرچه تیشه واز کنی تا همه قضا مهم چیه خدا بیا فهمی خواه قضا مهم تیره تیست دردی بیا یو بگه خو قضا نبیدی که نیاز تیجوش تا خوب مومه خردی بیا خیلی خیلی دار کم نه حالا بسره دست زیبتیه خب یه همسیه یو باید اینجوری بشه خب از اون بهمون خدا سیده از کن
حاضر میشه. اینم از کار ما که تموم شد ازم. اینو بچین؟ میخوام؟ نه تا استاد اول بار ای بومی استاد اول بار کلهشو بکنه و سرش کلاه که نیست سر تا پا است. دیل امام رضا سعی فیزیون هست؟ ها؟ یا ساکتو بایده دیل امام رضا آخه یه چیش بی جشتنم کیفی چرا دی امام رضا بهتره. دست جشنش هم بکنه دستش یا ایرو بگذار برام قشنگ دل همه رنگه سعی موی چهاتره و بالا اوری حوصم شد؟ میشه دیازی اونو میره آزمانی که بشوانی کش این مومل بینم بودار چه وردی من بیل تا برنش و درد میخره درست مومل این که میشه داشت دامید سارتان رو میگه مثل را و بیان دای آقا اینه که من مثلا میبینی که 4 تا برنامه یعنی 4 تا نشونه تنه یعنی اینو مو میخوام آیا تراتر بیا زیلو تاثیر بگم ولی نجزنه شرط بینی اینا خب این زنبور اون طرفه که سکنی سفیر چهره داره کاری کنه. خب اینا بعد باید بینی داخلش اگر ننی چیو بو اگر ننی موضوع بو سری نکار کنه سری نکار کنه عقب بیفته. پس باید میبایستی که یکی بینی داخل یو تا کار بکند. خب الله کنه سرش بپوره. خب قید بعدیش هم یه جلومون ای خدا ای خدا یه هم او طرف مثل همیو الان ما یه اینیم داخلش توی الان باید دروریم چون الان وقتی هم نیسته. ای خدا یه هم سیاه دید شوال باید رانید شوال خالی هم یه همون دبردی که نام سرش دستشه خیلی بلند شد تا بریم سراغ کندوهای بعدی. ای
یا خدا. یه کلن بفتشه یه دقل زوالش کلن جونن بسیال خیلی قویه. پس میبایستی که اگر نجزنمون سلوات این جلوش انگاه نفورسه ولی خیزه نجزنت خیزه. ای امام حسین یه چی بعدیش هم ایستانه. رازمشونه دراره سیلت چه خبری ایرو یه هم 10 تاش کامل یه فکر خب اینم از کار امروز ما. خیلی ممنون که تا اینجا ویدیو همراه ما بودید. زنبوردار حرفه‌ای هر چی سوالی چیز درباره زنبور خواست من اینجا در خدمتشونم. یا علی مدد خداحافظ. دیل امام رضایی های گل